ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. пеш аз наворо тамошо кардан хоҳиш мекунед наворо бо диққат то охир тамошо кунед ва фикру ақидаҳои худро дар зери навор нависед. агар саволе дошта бошед дар зери навор нависед, то қадри имкон ба шумо ҷавоб медиҳем. ба шумо тамошои бофароғатро хоҳонем. در وقت التحیات خواندن بسیاری ها انگشت اشاره را بالا میبردارند. آیا این حتمی است یا نه؟ این سنت پیغمبر خدا هست. باید هر یک کسی که پیغمبر را دوست بدارد و پیرو سنت اوست باید اشاره سبابه کند که این قول حضرت امام اعظم است، این قول حضرت امام ابو یوسف محمد است. اما کسانی که میخواهند از صفای صاحب فقه کیدانی مختصر روند نبردارند، فقط با رسول خدا روبرو میشوند. وقت پیغمبر خدا میگه پیغمبر تو من بودم، اشاره سبابه کردم، گفتم کن، نکردی، گفی صاحب فقه کیدانی گفتی پیش اوی را. ما یک چند رفیقیم، همه ما الحمدلله نماز میخوانیم، اما در بین ما یک رفیق ما نماز نمیخواند. ما هر روز به او میگویم نماز خوان و این میگوید که گوری من جدا، گوری شما جدا. شما به این شخص چی گفتنید؟ ایشان نامش رحیم است. جوانی که عبدالرحیم نام خوبی داشتی، پروردگار تو را هدایت کند نماز خوانی. این دوستات، این رفیقات برای تو در پیشگاه خدا مسئولند. در که دوست از دوست در پیشگاه خدا پرسیده می شود. اسلام دینی نصیحت است، الدین و النصیحه. رسول اکرم گفتند دین عبارت از نصیحت کردن یکدیگر است. اگر این رفیقان شما را نصیحت نکنند در پیشگاه خدا فقط جوابگرند. وقتی که نصیحت کردن و شما قبول نکردید، این صورت شما را خدا عذاب میکند. برادر عزیز، گور شما جداست لیکن گور پر عذاب است گوری تو. آره برای خاطر تو رفیقات خدا عذاب نمیکند. اینها وظیفه برادریشان ادا کردند، اما تو را خدا عذاب میکند. اگر نماز فرضیت شده باور نداشته باشید کافر هستی، نکاح داشته باشید نکاح زنت هم بریده است. اما فرضیت شده باور داری و نخوانی، بدان که تو مرتکب گناه کبیره هستی، خدا تو را سخت عذاب میکند فردا. تو طاقت عذاب خدا نداری، بنابر به هوش بیا، نماز خوان. یک نماز قضا کردن، رسول اکرم گفتند کسی نماز عصرش قضا کنه مانند خانش هم بش تلف یافتگی بارین مصیبت حساب است برای او. یک آدم هم بچه و بودکاش مرد، همسرش مرد، چگونه مصیبتی وزدین دارد، یک نماز قضا کردن مانند هوای رسول اکرم گفتند مصیبت دارد. بنابر بیدار شو، تو طاقت عذاب خدا نداری. جوان خوب، حضرت نورالدین جان فرمانید که شخصی که پیاز خام یا سیر یا ناس یا پاپیراس میکشد، دهانش بوی میکند، امامی کرده میتواند یا نه؟ امامتی اینها مکروه است، باید اینا امام نشود. اگر مبادا پیاز سیر میخورند یا پاپیراس میکشند یا ناس، در خانه هاشان طهارت کنند، دندانهاشان با خمیری دندانشویی شویند، تازه کنند، بعد بیان امام شوند. اگر رفت و دهنشان بوی چسناک کند یا بوی پاپیراس، امام شوند، باور کنید نماز به خدا قبول نمیکند. چرا که ملائکه های رحمت از وی دور هستند، از وی میگریزند. رسول اکرم در حدیث صحیح میفرمایند کسی چسناک میخورد، کسی پیاز میخورد، کسی پاپیراس میکشد، ناس میکشد، فلا یقربن مصلانا، مسجد ما در نزدیک نشود، همراه ما نماز نخواند، در خانه شیند. داملای عزیز، یک شخصی وفات میکند، باید چراغ خانه او را تا 1 سال خاموش نکنی میگویند. همین درست است یا نه؟ نه درست نیست، این دروغ است. این برای شخصی وفات کردگی چراغ خانهش در گیران موندن و نموندن هیچ علاقمندی ندارد. از چراغ خانه و در گیران کردن وارثاش، این بچه‌هاش، دختراش، همسرش، چراغا رو وقتی خواب خاموش کنن و 2 رکعت نماز خوانن، شب ثوابش بخشن، واید خرسند میشود. همه چراغای خانه را قندیل‌های 6 لمپشکن باشد در گیران مونند تا 1 ساله، اما نمازشان نخوانند، اللهم اغفر لی ولی والدی نگویند، و از اینا خرسند نیست. این چراغ در گیراندن، این در خانه نوکچه زدن، اینها از اسلام نیست. برادران عزیز اسلامی، داملای عزیز، در روز قیامت جمال خداوندی را بندگانش میبینن یا نه؟ میبینن. ما به این ایمان داریم. در این با من صحبت طولانی دارم، در این نوارها هست، خواهید گوش کنید. داملای عزیز تعجیلا به سوال من جواب گوید. مرده را بعد از شستن و در کفن پیچانیدن، روی او را باز لچ کرده دیدن ممکن است یا نه؟ ممکن است. اگر ضرورت باشد، حاجت باشد، باقی ندارید بیند. اولش که این خود
سوال خطاست. بهشت هم 7 است، دوزخ هم 7 است. او در بین مردم آوازه است که گویا بهشت 8 است و دوزخ 7. این دروغ است، این اصل ندارد. آن چیزی که معتمد است بهشت هم 7 است و درهای بهشت 8 است. لیکن رسول اکرم می‌فرمایند هر کسی طهارت کند، طهارت کامل کند، بعد از طهارت کلمه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله گوید فتحت له ابواب الجنة الثمانیة. 8 در جنت برای او گشاده می شود. بنابر همین جنت خودش 7 است، درهای جنت لیکن 8 است. بعضی میگن جنت الفردوس که کلانترین جنت های الهی است او 2 در دارد. حضرت عبدالله ابن عباس در تفسیر سوره یونس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والله یدعو الى دار السلام، در همین تفسیر آیه مبارکه میگوید الجنان 7، بهشتها همش 7 است. دار السلام یکمش دار السلام است و دار الجلال دویمش دار الجلال است و جنت الخلد سوم جنت الخلد است و جنت المأوى چهارم جنت المأوى است و جنت عدن پنجم جنت عدن است و جنت الفردوس ششمش جنت الفردوس است، هفتمش و جنت النعیم. این است آن چیزی که در کتاب‌های معتبر است و صحابه های رسول اکرم آن را برای ما بیان کردیان. از مضمون آیه های قرآن گرفته شده جنت هم 7 است. بیت المقدس را کی بنا کرده است؟ اول مسجدی که در روی زمین ساخته شد این خانه کعبه است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا و هدى للعالمین. اول خانه که در روی زمین برای عبادت ساخته شد این خانه کعبه است. حضرت ابوذر غفاری میگوید از پیغمبر خدا پرسیدم که یا رسول الله اولین مسجدی که در روی زمین برای عبادت همسرش مرد چگونه مصیبتی وزدین دارد؟ یک نماز قضا کردن مانند هوای رسول اکرم گفتن مصیبت دارد. بنابر بیدار شو، تو طاقت عذاب خدا نداری جوان خوب. حضرت نورالدین جان فرمانید که شخصی که پیاز خام یا سیر یا ناس یا پاپیراس میکشد دهانش بوی میکند امامی کرده میتواند یا نه؟ امامتی اینها مکروه است، باید اینا امام نشود. اگر مبادا پیاز سیر میخورند یا پاپیراس میکشند یا ناس در خانه‌هاشان طهارت کنند، دندانهاشان با خمیری دندانشویی شویند تازه کنند بعد بیان امام شوند. اگر رفت و دهنشان بوی چسناک کند یا بوی پاپیراس امام شوند باور کنید نماز وی خدا قبول نمیکند، زیرا که ملائکه های رحمت از وی دور هستند، از وی میگریزند. رسول اکرم در حدیث صحیح میفرمایند کسی چسناک میخورد، کسی پیاز میخورد، کسی پاپیراس میکشد، ناس میکشد فلا یقربن مصلانا، مسجد ما در نزدیک نشود، همراه ما نماز نخواند، در خانه شیند. داملای عزیز یک شخصی وفات میکند باید چراغ خانه او را تا 1 سال خاموش نکنی میگویند. همین درست است یا نه؟ نه درست نیست، دروغ است. این برای شخصی وفات کردگی چراغ خانهش در گیران موندن و نموندن هیچ علاقمندی ندارد. از چراغ خانه و در گیران کردن وارثاش، این بچه‌هاش، دختراش، همسرش چراغا رو وقتی خواب خاموش کنن و 2 رکعت نماز خوانن شب ثوابش بخشن واید خوش خرسند میشود. همه چراغای خانه را تندیل‌های 6 لمپشکن باشد در گیران مونند تا 1 ساله، اما نمازشان نخوانند اللهم اغفر لی ولی والدی نگویند و از اینا خرسند نیست. این چراغ در گیراندن، این در خانه نوکچه زدن، اینها از اسلام نیست. برادران عزیز اسلامی، داملای عزیز در روز قیامت جمال خداوندی را بندگانش میبینن یا نه؟ میبینن. ما به این ایمان داریم. در این با من صحبت طولانی دارم، در این نوارها هست، خواهید گوش کنید. داملای عزیز تعجیلا به سوال من جواب گوید. مرده را بعد از شستن و در کفن پیچانیدن
روی او را باز لچ کرده دیدن ممکن است یا نه؟ ممکن است. اگر ضرورت باشد، حاجت باشد، باکی ندارید بیند. اولش که این خود سوال خطاست. بهشت هم 7 است، دوزخ هم 7 است. او در بین مردم آوازه است که گویا بهشت 8 است و دوزخ 7. این دروغ است، این اصل ندارد. آن چیزی که معتمد است، بهشت هم 7 است و درهای بهشت 8 است. لیکن رسول اکرم می‌فرمایند هر کسی طهارت کند، طهارت کامل کند، بعد از طهارت کلمه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله گوید، فتحت له ابواب الجنة الثمانیه. 8 در جنت برای او گشاده می شود. بنابر همین جنت خودش 7 است، درهای جنت لیکن 8 است. بعضی میگن جنت الفردوس که کلانترین جنت های الهی است، او 2 در دارد. حضرت عبدالله ابن عباس در تفسیر سوره یونس، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والله یدعو الى دار السلام، در همین تفسیر آیه مبارکه میگوید الجنان 7، بهشتها همش 7 است. دار السلام یکمش دار السلام است و دار الجلال دویمش دار الجلال است و جنت الخلد سیوم جنت الخلد است و جنت المأوى چهارم جنت المأوى است و جنت عدن پنجم جنت عدن است و جنت الفردوس ششم جنت الفردوس است، هفتمش و جنت النعیم. این است آن چیزی که در کتاب‌های معتبر است و صحابه های رسول اکرم آن را برای ما بیان کردیان. از مضمون آیه های قرآن گرفته شده. جنت هم 7 است. بیت المقدس را کی بنا کرده است؟ اول مسجدی که در روی زمین ساخته شد این خانه کعبه است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا و هدى للعالمین. اول خانه که در روی زمین برای عبادت